ما سلام. یکو جایی که است ویدیوی پروفسور نظیر که است ما توخ کده بودم. ای دادم نمونده که موضوع تقریر چی بودی هم دادم نمونده که در کجا تقریر کده بود. البته در آخری تقریر که است یک سوال پرسان کرده. دو سوال بسیار اهم است. و سوالی بود پس چی باید کرد. خب هر فرد که است میتونه از خود خاص پرسپکتیو داشته باشه درباره ازی که پس چی باید کرد. دیگه این شاو که است ما میخوایم پرسپکتیو از خود بگم. پرسپکتیو از دیگه افراد میتونه دیگه آدم ها میتونه باشه که بهتر پرسپکتیو داشته باشه از ما که بهترتر خیال ها داشته باشه. این یک اپینین از ما دیگه اپینین میتونه کم صحیح باشه پورا غلط باشه پارشیلی کریکت باشه پارشیلی چیزا باشه. خب به هر حال اپینین ما اپینین از خود پیش نم در نظر از ما که یکی مو سوال نه پس چی باید کرد. این مطلب نشاندهی ازی است که ما درو مو پریشانی درباره ازی که مطلب مو شکست که مو خورده تقریبا امزو که است مو برو بدرت نشته مطلب شکست دور عبدالرحمن که حضره خورده امزو که است مو توالی برو بدر نشده شاک افتر شاک افتر شاک ازو که است مادریه و انبار مسائل است که مطلب اضافه شده در منیش که است مو تا هنوز رکسته نتنستی از منیزو که است برو در شده باشه. خب در نظر از ما که است آذرا اول نه قوم نیست که دوچار شکست شده و در او که است انبار مسائل رکسته فیس منزی پیشم که است قومات تیر شده که اونا که است دوچار شکست شده و انبار مسائل را فیس کرده. پس در نظر از ما یک بهترین رای است که مو توخ کنی که دیگه چی کار کرده و کدام راههای از نه که اونا سولوشنز که پیش کرده اونا که است برای از مو که است قابل عمل است. خب مو که است میتونی یک اقوام قدیمه توخ کنی منی تاریخ توخ کنی بسیار دور که است بوری. در نظر از ما که است او طریقه کار بسیار کم عملی است. یکی است که مو که است دور خود خور که است توخ کنی در دور از مو که مو است هر مسئله که است حل چر که است مردم که است در منی ساینس توخ نه در منی تکنولوژی توخ نه. در نظر از ما ضرور نیست که ما مطلب مثال بدم تمامی از مو که است میتونی گرد برد خوب خالی توخ کنی تو نی پوره اقوام رکسته دمزی طرف هی رही است. البته یک چند مثال دادو که است بد نیست. خب ما در جایزی که پورا قوم رو بگم ما میخوایم که است یک چند فرد رکسته مثال شو بدم. خب در هیچ که است ما مثالی چیزار که است فاوندری سپیس ایکس رکسته قبل تسلا را ایلان ماسک رکسته یک مطلب یک اندیویدوال بوده یک شخص است. اگر شما کم درباره بایوگرافیش اگر شما خبر باشین که است که بابیش که است در ساوت افریقا که است ارسی که در بابیش که است کم وایلنت بوده دیگه امزو خاطر اگر اینترویوش گوش کده باشیم میگم ما یک هپی چایلدهود داشتم از خاطر اینکه بابیش چیزا بوده. خب البته کم برایت بوده یکیش که است خبر شده در امزو خاطر ریزگیش کامپیوتر در دیس چه داده ما نمیخوایم شب بایوگرافی زیر بگم لیکن ما خالی میگم که یک فرد خو یک قوم خو بسیار کلان گبه خاص طور پر از روری قوم که ما کی ریزه بودم نام گفت مو که است 7 میلیون پاپولیشن یال خو کم سے کم یک چند میلیون دیگه خمانش که است اضافه شده باشه. اگر یک قومی چند میلیون است خو لازمی که است پتانسیل از یک فرد که بسیار زیاد است. همزو خاطر ما میگم که یک تر آدمی که مطلب بابیش که است کم خشن بوده د سر قد مطلب قد ننیشی بیهیویر سی نم د قدزی که است صحیح نبوده. خلاصه نو بچه که است او که است چیزا که است ریزه مطلب کم پروگرامینگ یاد گرفته بوده بس که است او تم تازه کامپیوتر که ماده بوده بازی که است مو پروگرام کل کایم که بلی مگزین که ریم که پابلیش که شرکت پیسه ملاوش دم نو مطلب شیره انکریج که خلاصه او که است ما اینجی د پنسیلوانیا که است اینجی کامپیوتر میخانه بازین برای جاب که است کالیفرنیا مورم در که نرمالی موشون که برای جاب که اپلای نشده جاب نمیده من اینجی فیلد که است بازم خاطر موگه برای حالی که مرا جاب ملاو نموشه دیگه ما خود که است برای خود که است جاب جور کنم. خلاصه که است جوانیشی ما خالی میخوایم بگم که مطلب چایلدهود شین تر بوده جوانی شین تر بوده سیچویشن که است ایتر چیزا نبوده ایتر که ما بگی که فیوریبل سیچویشن نبوده قد مشکلات که است روی درو شده. خب خلاصه دا اونچ که است بزو که است خود که است یک تنه کمپانی استارت نه ور سودان دیگه استارت نه دیگه سودان دمزی دوران که است که مطلب یہ ہم پرسنل اسٹرگل کوشش مکت کی ہم بریس خود خو مسائل خود خو حل کرنا مطلب دماغ ازی کس کلک منا مطلب زبات کی
اگر ما میخوایم که خود ما کامیاب باشیم، ما میخوایم که ذاتی مسائل از خود حل کنم، ما باید کسته تر سولوشن بیدم که کسته سولوشنی هیومانیتی باشه. ما خود رو گبی یک قوم خود رو گبی میزنی ادرا سولوشنی گبی پوره انسانیت رو میزنه. مثلا الکتریک کار تسلا کی مطلب چیزیش است. خب اولنا کمپنیش کسته دواره پیپال است که مطلب بانکینگ سیستم کسته کم کونا سیستم بیخی کونا سیستم است. مو بانکینگ سیستم رو کسته اپډیټ کنی ونه پیپال سیستم شروع کرد که مطلب یال اینټرنیټ کې ماده د جایزی که مطلب مو بوری تروی بانک کسته چیزا که مو چر تروی ایمیل کسته یوز کرده یک دیگه خورنا دی. خب مو کانسپت کسته این اپگریډ کرد اون پیپال کرد، بس پیپال سودا کرد. خلاصه یک بانکینگ سیستم حساب کنو کی بانکینگ سیستم 2 کسته یعنی مطلب اینترنت کسته من استعمال کرده. خب مو ویب 3 را مو یگو دیگه موضوعش باشه که مو گبی کریپتور میزنی کی گبی ویب 3 میزنی واله ده سابجکت است که ما میخوایم در آینده گوتیم کسته داریش کسته کم گپ دیم. خلاصه یک مسئله بانکینگ سیستم را کسته و کسته حل منه مطلب مادرنایز نه. این یک البته تنهایی نبوده، منیش کسته پیتر تیل هم بوده، دیگه هم کسته منیش شامل بوده. لیکن یک اندیویژوال کسته مطلب این قصد کپیسیتی داره و از اونچ کسته اموره که مطلب یا لینج کلایمت کسته درو مسئله کلایمت چینج است و گاڑیا کسته مطلب اینوی ماحولیاتی والا مسائل منیزی کسته گاڑیا کسته کلو پولوشن منه یمی که مطلب پترول در میده یا مو گسولین موگی یا پترول بگار چه فرق نمونه کسته اینا که در میده منیزی کسته اینا کاربن ڈائی آکساید پروڈیوس نه و کافی پولوشن نه. پولوشن ما کسته چطور کنی الکتریک کار کسته وقتی که الکتریک کار شروع کرده شما اگه بایوگرافیش بخوانید مردم بلیزی کسته خندم کرده از خاطر ازی که او بریزو گاڑیا کسته میخواست بیتری که ممونه فون استعمال نیم زیر تایپی بیتری کسته استعمال کنی لیکن اون تو کامیاب شد منیزی کسته بازم اسپیس ایکس را کسته که مطلب مو یک سولوشن دیگه که مطلب زمین کسته میتونه یک تیما کسته قابل زندگی نشنه از خاطر ازی که قصد کلو نیکولر وارهیڈ که ده پیش مردم هسته یا امی دزی ریٹ که مطلب مو کسته انوایرمنت که رو دیستروی نه انسان کسته یک تمام میتونه زمین قابلی چیزا نباشه دیگه پیش ازی که مطلب زمین قابلی زندگی نمونه مو باید کسته بوری ده دیگه چیزا کسته بوری د دیگه پلانیت بورینج کسته آبادی خور چیزا کنی تو درو کسته د بنیاد مزو کسته اونه چیزا کسته اسپیس ایکس را کسته لانچ کردن. ما خو امشاو موضوع از مونیه لیکن ما شما ریکمندم که درباره ازو که مطلب چطور ایجاد کرد پیش و قضیات پیسه هم نبود برای ازو کسته رشیا رفته چطور کسته چیزا منه نگوشیت نه خو بسیار تف مسئله مطلب تو ازون جو بورو میزایلی که مطلب برای زی جوړ شد که نیوکلر وارهیډ از یک ملک دیگه ملک ده انټرکانټیننټل ورته کوشش نه بور بخرین از بلیش ور کسته د انوان راکټ استعمال کنی برای سپیس کسته. خلاصه ور شما ستوریش توخ کن بگشتن بخوانین در نظر ما بسیار انترستینگ. ما مشاوره میخوایم منی زو برم چر کی وز ویدیو کسته لینک تیم از بلی ټاپیک مو پس موری خالی میخوایم بگم که یک اندیویژوال کسته تو سیریز اف مسئله درو حل ده و یالم ناکسته درو ایر درو سوچ نه که مطلب مو تر موبایل فون جوړ کنی که مطلب کسته نه صرف د زمین وخت که مو تو میخوای بلی مریخ بوری نو کسته انټرکانټیننټل والا کسته سیل فون باشه که سیل فون است تو کنکتیویتیش منی زمین و منی مارس کسته انت چیزا باشه دیگه درو د باری منظور تایپ سیل فون کسته درو سوچ نه مطلب ما خالی مقصد ما بود که وقتی مو سوال نه پس چی باید کرد مو توخ کنی که دیگه مرد ما کسته درو امی سوال را کسته و ناشتور منه اینچ کسته در نظر از ما هم در لیول اندیویژوال کسته هم در لیول یک گروه ها کسته ارگنایزیشن هم در لیول ملک ها کسته در لیول قوم ها مردم ها کسته تمام کسته مسائل خورا کسته ور کسته تروی ساینس کسته میخوای حل کنه تروی تکنولوژی حل کنه. در نظر از ما کسته بهترین رای حل اینمی است که مو کسته روح خور طرف ساینس کنی طرف تکنولوژی کنی تمام مسائل در کسته چه زمانه ما دیگه مسئله کسته ما خیلی یک اندیویژوال مثالش دادم دیگه قومارم اگر موتوخ کنی مثلا کسته یوروپ کسته خود قزمانی گوشنگی پاورتی کتا مسئله که مسئله آزرم کسته ایتیم است این مثلا کسته پوره
اقوام متحده نو رپورتاج که است مدرو که مو تو نمگن 90% که است دمانی خط غربت است دمانی از درجات که است مردم درو زندگی نه. خب یورپ و امریکا که است چیزی خورگرتو کنی اینا که است گشنگی خورم نه توی ساینس و تکنولوژی حال کرده. یک مثال شما که است میدم که است شروع پیش از پیشنه سنچری این سنچری که ما است نه از این سنچری نه یک سنچری پیشتر شکسته که است مردم ها تا فرتیلایزر نبود، مدرن فرتیلایزر نبود، زمینه پرودکتیویتیش بسیار کم بود. من امزی امریکا من یورپ که است بسیار زیاد فاقه بود، مردم ها که است بسیار زیاد شکار میل نیوتریشن بود و بسیار زیاد که است خوراک کمیش که است بود. بزینا که است ایتر مطلب دیسکاور کردن مطلب یه البته کونه مردم از گاه خبر بود برای که مطلب مدرن فارمینگ کنه فول د کلان پیمانه اینا که است فارمینگ کنه اینا که است اور چیزا که است پرندای سمندری که مطلب دلاب سمندر که میشنه که میلگی نه اور که است چرک منیزو نایتروژن کانتنت زیاده از خاطر از او که است اور اگوانا مگه که است اینا که است اون رفتد ماینینگ که است شروع کرد وزور اورده دینوانی فرتیلایزر که است استعمال ونن یک دفعه پرودکشن خوراک فول زیاد میشن وزور که است اگوانا ماینینگ فول کټه انوایرمنټل ایشو جوړ نشي مومیتن دوباره که است خودون چم سرچ کن لیکن امو میلگی چیزا که است سی برد که است که دلاب سمندر که است که کدا بود تروی هزارا سال که اونا اونجا آمدن که میلگی که دو رنگی کور که است جوړ شده و زمونا اونار ماین که برای فرتیلایزر که است استعمال کرد دینوان فرتیلایزر استعمال کرد تاکي مطلب 1905 یا 1906 است یگو جرمن ساینتیست که است طریقه پیدا نه که نایتروژن که است از منی هوا که است نایتروژن بگیره چرکی 70% که است تقریبا چیزا 70% زیادتر که است از هوا که است از منیش نایتروژن مطلب نایتروژن از منی هوا که است برو بدر کور که است د منی چیزا چینج کو منی فرتیلایزر که است اور چینج کو بزرگ که است مو آرتفیشل چیزا که است مو میگی فرتیلایزر مگی وقتی که ای مطلب ایجاد شد از وقت کست مردم که است اگوانا ماینینگ رکسته چیزا که همزو خاطر تو یا مطلب فود پرودکشن اینا قضیه چه ده که اینجا کسته بیخی اوبیسیتی یک مسئله شده یعنی چاقی یک مسئله شده اوورویت شدو مردم شروع شده یک تمام مطلب تقریبا حساب کنو که 1.5 سال پیش مردم که است اینجا شکاری فاقه و گشنگی بود کم خوراکی که است یا مردم د غمی چاقی منده و د غمی اوورویت منده د غم چیزا منده خوراک است بس که زیاد شده خو این سولوشن مطلب ایره کی حل کرد مطلب امیر که است درو ساینس هی مونه درو که است تکنولوژی هی حل مونه اما تر کی غربت رمونه اما تر کرده مسئله دیفنس تو کنال مثلا ملکای که فول مذهبی ایران وری ملک که است موتو منی که است برای که دیفنس خو مس چیزا کنه مسئله خور حل کنه برای ساینس تکنولوژی هی کست درو ریلای منه کست دیگه امزو خاطر کست چای که دیفنس یک مردم باشه چای که روزگار شی باشه چای که مثلا کست غربت شی باشه چای کست ناجوریا باشه که دمنی چیزا کست ماده علی مثلا کست چیزا کست یعنی روی دریوز مو کست پاندمیک کست موز منیش کست توخ کدی تقریبا پورا دنیا را کست کلوز کد سولوشن ازیر آخر ویکسین را که ورد امیرم کسته بیولوژی ورد امیرم کسته ساینس ورد امیرم کسته حساب کنه یک تایپی تک کمپنی ها کسته دمانی ازی ورد خب ما کسته ای دور دراز میشه ما کسته شما تمامی شما کسته اگزمپل ز خبرین ما منش کسته بریک اونم که د جدید دور اگر مو کسته مردمایی که د دور از مو میشنه دیگه قومایی که گرد برد از مو کسته میشنه وقتی که اونا میشنه مگه پس چی باید کرد اونا کسته همیشه رو خور کسته طرف ساینس منه طرف تکنولوژی منه همیشه کسته اونا انجینیرای خورسان نه پس چی یعنی اینجا است مو اینی سوال است یعنی پس چی باید کرد از مور کسته جواب شد دی لیکن سوال از نه کسته اسپسیفیک تا جنرال نیه باید کسته هر مسئله را تو کسته دمزو لیول کسته نه پرسان کنی بزمو تر اونا رو خور طرف ساینس دانه خنم پس چی باید کرد چای که مطلب اونا گبی تکنولوژی گبی فایننس رکبش میزنه گبی اقتصاد کسته دغول مایم کسته رو خور طرف منه خب مگه شما کسته زند برای یکو سولوشن دارین وقتی که پولوشن میشه وقتی که ناجوری میشه ناجوری است خلاصه هر چیز که مایه اونا کسته رو خور طرفی ساینسدانای خمونه طرف انجینیرز خمونه ناپرسان پس چی باید کردی مطلب د دور زمو مطلب رواج است منی عذره آیا مو ای ترسته یا مو تقریبا ایج نداره دیگه مو مطلب برای جوانای خو یا برای نسلی ازیح کی مطلب مو سولوشن خو برایش پیدا کنی
اولنی استیج است که ما آیا ما داره مطلب ساینتیست ما داره، آیا ما انجینیرز داره و کافی تعداد داره و های کوالیتی کست ما داره. مطلب این سوال است. یعنی ما دیگه اتنی مثلا خالی نمبری انجینیرز شده. ما مطلب مطابق استاتستیکس خودن ایرانیا کست در ایران مردم کست در ایران کست ساوت کوریا کده زیاد انجینیرز پرودیوس میشه، لیکن پرودکت ساوت کوریا هی کست کامیاب میشه. مثلا کست گلکسی سامسونگ فون شر کست تبلت شر کامپیوتر شر موتومنی، یا مثلا گاڑیایی که از منی ساوت کوریا کست درو بدرم شه. حتی که دمنی آرتس کست درو موویاش یا درامایش کست اثر دیگه کست زیاد کامیاب کست میشه. ریزنی ایتنیه که مطلب خالی دمنی نمبرز است، منی کوالیتی هم است. یا مطلب کوالیتی ایژوکیشن چی که مطلب یا کوالیتی ساینتیست یا کوالیتی انجینیرز که تو پرودیوس منی. همزو خاطر کسته مو برای زی دو چیز فوکس کرده وقتی که ما میگی پس چی باید کرد. دیگه مو ایر همیشه ما یک ویدیوی دیگه کسته چند دیر پیست کسته گوش میکردم. در نظر از ما که یگو ریتاید آرمی افسر ازرب در نظر از ما که شربت علی مطلب ما دیاد نمیده کی بود. مطلب گو دنیزی فوجای ازرب بود که ریتایر شد. اون گفت که است ازرب کسته پر کپیتا است تمام زیاد دمنی چیزی خمنی ایژوکیشن کسته اینوست منه. سوالی است که آیا ما دبلی زی که مطلب کوالیتیش امپروف کنی، آیا ما بلی زوم کسته اینوست مونی دیگه کسته یا نه، یا مثلا کسته ما سپورت مونی ارگنایزیشنز خور که اونا کسته طرفی ازی بوره که مطلب اونا کسته بهتر ایژوکیشن باید، بهتر اکوپمنت باید، بهتر ट्रेनिंग वगैरह बरे चीज़ा कस्ता बरे टीचर्स कस्ता आय उनार मो तर सपोर्ट मुनी या ना खाली मो दबले सर शिष्टे खाली मो रिस्पांसिबिलिटी टीचर्स एस्ते या रिस्पांसिबिलिटी ऑर्गेनाइजेशन एस्ते क्या रेनी एरिया शुमो बस शुमो कनिन आय दिगा मो इंटरेस्ट मिग्री मनीष कस्ता दिगा क्वालिटी हम कस्ता द मनीष कस्ता वाकई मो कस्ता रुख और ई तरफ मुनी के मतलब मो कस्ता तरफी रिसर्च बोरी वाकई तरफी अजी के मतलब मो रिसर्च कस्ता मो द मनी چیزا بدلی کنه میتر که مطلب رواج در دور از مو مطلب رواج ما مطلب خالی ازرار نموگم مطلب می دور از مو کست فیشن این میشه که مردم کست یک ریسرچ کست اونا دمنی گو پروداکت بدار من دمنی تکنولوژی کست کنورت منه امزو کست بیزنس جور منه کست خوب سوال مطلب چیزا کست زیاد میشه دیتیل ما دوباره ازی کست کامنتری کنم خو مزید میشه دیگه ما کوشش کردیم که دیسپچ مونتی کنم که است منجی لیکن در نظر از ما یک کامنت که است اینج امپورتنت که ما منی ازی که است بگم پیش ازی که مطلب ما ایره دیگه طرف برم وقتی که ما گبی ساینس و تکنولوژی میزنی مطلب د مثال شرمو دور مشرف کرده چه مدت باشه اونایی که تازه که آماده بودی ناکسته دکتر عطارحمان را وردت بزی ناکسته یک نو چیزه کسته شروع کرد به نام هایر ایژوکیشن کمیشن کسته دیگه نام گفت مو کسته گرشمو دکتر عطارحمان ده چه منده باشه ناکسته بلی تی میمات که خالی پرسنتیج میداد که مطلب مگر مو بلی بایوتک کار کنی این ترموشی که این ترموشی که این ترموشی نه یعنی مطلب کسته زود دور تایی دور کسته تقریبا یک دیکید کسته زیاد تیر شد چرا مطلب متریالایز نکرد بلیش کسته. خب یک گروپ مردم هم کرتو صرف بلی هایر ایژوکیشن فوکس کردی تو کسته پرایمری تو میڈل تو های سکول تو کسته متر کسته کالج لیول کسته ایژوکیشن چه سعی نباشه مطلب تو بیس سعی نباشه که تو دبلی ازو که تو جمپ کردی تو کسته گو چیز بداره میتونه پیپر دبلی پیپر مردم کسته برای اینکه خود پروموت کنن نه پابلیش مونه لیکن او کسته متریالایز نمیشه دمنی تکنولوژی کسته کنورت نمیشه دیگه ما کسته میخوایم صرف کسته درباره ازی کسته ریزه تبصره کنم منج کسته در اینجی مطلب که مو چیزشته مردم که اینوست منه یک کسته مردم خالی طرفی چیزا مگه اصل مسئله کجا در نظر از ما اصل مسئله ترسته که مو وقتی یعنی ما مو میگم مطلب معذرت نمیگم در گوی پاکستان را کسته دروش میزنم چرا که ما مثالی دکتر عطاالرحمن رسیدم در اینجا کسته در منی امریکا کسته که مطلب ابزرویشن از ماست که چر کسته کامیاب میشه از خاطر ازی که مردم ما منی فیوچر اینوست منه. ما شما یک مثال بدم مطلب مختلف چیز است اونایی که اینوست منه در منی
استاکا مردما که دمنیش پیسه مینداخته مختلف گروپس است مثال طور پر که است چیزا که است وارن بوفیت که است از خود خو یک فند داره که مردم منش میخره شیر میخره بزرگ که است اینوست ندمنی مارکت که است S&P 500 که است 500 کلانترین کمپنیای امریکا که است یک مثال است بزمو تر که است رنسانس تکنولوژی که است یک متمتیشن بود که مطابق که است جور کرده بود که است خلاصه امزیالا که است شما یک بلوک میتونین فندز که است پیدا کنین که شما که است شیرز زور میخرین بزونا که است اینوست مونه بازار چقدر اونا پروفیت کدی سی استور میده منیز نه که است یک دنم زیالا که است چیزا که است کتیوود اگر یک خاطر که است شما بشناسه نام کبریش که است دادم نه منده نام خاطر که است کتیوود است فلسفی از اون می است که مو دمنی فیوچر که است اینوست مونه مو که است دیگه کمپنیا که است اونا که است اینوست دمنی پاست نه پاست د زیسینس که است اونا تو مونه که مطلب اینا که است فاندامنتالز چقدر سترانگ مطابق اینا که است ازی پیش چطور پروفیت کده چقدر قرض شده چقدر قرضدار نیه اینا چقدر درو پروفیت نه کی منیجر شسته خلاصه بیسیکلی اون تر چیزای شد تومونه لیکن اینا که است ای مطلب کی تومونه اینا که است ای تر دزیست سنس تومونه کی اینا که است دمنی انوویشن منی تکنولوژی که است اینا که است چقدر اینوست منه ریزنینگ چه خاطر ریزنینگ نامگه کی مطلب اگر تو که است یک نو بریک ترو که میری تو که است تو پورا مو اندستری که است تو دیسرپت منه وقتی که تو پورا اندستری دیسرپت کردی بس که است موقع که است تو پروفیت زیاد میشه نام مثال بدم اگر تو فور مثال که است اتوماسیون را که است دمنه اندستری میری تو که است از غول کارگر پس منه کارگرا که است منده میشه استرایک منه بنفیتس میخواد تنخواه زیاد میشه گرانی میشه خلاصه هزار نو ایشو در وقتی که تو انسان استعمال لیکن وقتی که تو اتوماسیون را که است د غول میری که است تو 24 घंटे که است برای تو پرودوس نه کاست پرودکشن فول لو میشه بزمور که است تو اوور تایم که است تو میتونی مور که است مودیفای کنی چینج کنی بهتر کده بوری البته انسان هم که است میشه لیکن این پروسس که است بسیار سوله و دیگه که است اینا گوی آرتفیشل اینتلیجنس که است گپش میزنه که مثلا اگر تو دمنیزی پروسس من فرست مثال که است ساینسدانا که ریسرچ نبره گور نو ड्रग डिस्कवरी بسیار لنگتی تایم میگیره لیکن وقتی که تو آرتفیشل اینتلیجنس من چرک یک آدم برین چه ده وقتی یک مسئله تو میتونه لیکن وقتی که کامپیوتر تو استعمال منی اون میتونه که است یک کلان میسیف دیتا را که است استعمال کنه یک بلوک سوالا را که است در یک وقت که است تو کنه یک بلوک پیترنز که است دمنیش پیدا کنه که نرمالی آدما که است نام خلاصه بازو که است چیکار نه که تور که است کاستی چیزی تور کاست ریسرچ اند ډیولپمنٹ تور که است لو منه بس کاست پروډکشن که است اتوماسیون که است دمنیش لو منه همزه خاطر مگه او آدمایی که او کمپنیایی که دمنی چیزا که ما اونا که است فول میسیف که است چیزا منه پروفیت شی زیاد است و چانس ترقیش که است دمنیش زیاد است خب ما مایم واپس که است دبلی چیزا که است دبلی دوری دکتر عطاالرحمن والا دوری مشرف والا چرکی ریلیټډ د ازرگویز موم است از خاطر از که مو میشم که مو یک قوم است که مو خاندور خوش داریم منی خاندو مو اینوست منی مو تر منی لیکن ریزلتش کست مو کست زیادتر نمیگرنی ریزلتش مو چر نمیگرنی از خاطر از که ما مو واپس دبلی گپ خوایم که مو دبلی فیوچر کست اینوست نمونی دیگه اینجیم کست مو میشه کست دبلی پاست اینوست منی دبلی پاستی ترست که مو مثال بدم مثال که طور پر دمنی بروری دمنی مری آباد ریزه جایست البته اولی مردما خرداری سودا کدری اولی خرداری سودا کدری کلانترین اینوستی مردما کسته پرایسای اولی خالی دوری آسمان کسته بال بردو است دیگه اونا کسته انزیالا اینجی کسته مردما تر دزو سینس کسته تو خونه مونه مردما تر تو خونه خو کی درو استارتاپ مونه امی آدم کی درو مونه امی آیدیه امزی آیا میتونه پروفیتیبل باشه برای زو کسته اونا کسته سالها ویٹ مونه خبره که مطلب وقتی که تو یک نو آیدیا یک نو چیز که دمنی میدان ما वो कस्ते सालहान वेर करें कि मतलब एक प्रोटोटाइप कस्ते वो दमनी एक प्रोडक्ट कस्ते बदलिशना वरना प्रोडक्ट हम सही नहीं है टाइम में कस्ते वो कस्ते ताकि वो चीज़ वो बिस्यारी आइडिया कस्ते में इतना फेल चना वजमज़े खातिर एक लोग मर्दमा के बने जी चीज़ा के मीन दख्ता तो वेंचर कैपिटलिस्ट में मर्दमा के बने जो पैसे और मीन दख्ता पैसे मर्दमा कस्ते मोरा लेकिन बाज़म मर्दमा कस्ते पुष्टि नौ नौ आइडिया नौ नौ टेक्नोलॉजी की मने जी कस्ते स्टार्ट मना
دمنیش مردم پیسه مینداخته بس بعض اونایی که کامیاب میشه باز اونها کسته گفته از نه کسته فول د شورت تایم کسته یک بلوک میسیفلی کسته اور گفته شورت تایم کسته مردم کسته فول بسیار زیاد کسته سیت میشه. خب بنفیت مطلب منش ریسک میگیرن و همزه خاطر کسته و لیکن امپورتنت است که ریسک کجا میگیره، ریسک برای فیوچر میگیره. اگر مطلب شد یک مسئله کسته حل میشن، قومشم کسته پیش مورن، چیزیشم کسته سیکیور میشه. خب ما چرا قصدرو بلیزی کسته زور میزنم سوالی پاکستان والا در نظر از ما جواب شی فهمید. این اگر نفهمید ما کسته اگر میخواین فول اوپنلی جواب شی می است که مطلب متر که ما ازرر مثال شده در پاکستان هم کسته مردمایی که دمنی پاکستان است و حکومتی که دونش کسته اونا کسته دمنی فیوچر کسته اینوست نمونه. اونا کسته میشه مگم پیسې از مو تر جای باشه که مو پیسې میندختی پیسې از مو کسته certainly مطلب کسته بالکل 100% شور باشه که می کسته چیزا میشه پیسهش دبل میشه و از تمام زیاد سکیور کسته دو هی جای است. خاطرنو منی طلا میندخته منی جولری میندخته مرتکو کسته منی اولید بلی اولی کسته خریداری است. خب همزو خاطر کسته اونا کسته درو پیش نموره مطلب اگر اگو تایپ منی ساینس اگو ریزه پروگرسم که مونه اور کسته اونا منی پرودکت نمیتونه یا منی تکنولوژی کسته کنورت نمیتونه چرا که دغول پیسه نیه، چرا که دغول خریدار نیسته، چرا که دغول کسته سپورترز نیسته. خب اینی یک مطلب یک ایشو است وقتی که ما میگی پس چی باید کرد در نظر از ما کسته این ذره دزیم شکی کلچر را دیولپ کدو کسته میخواه. صرف در معامل ساینس نه، در منی آرتس هم هسته. اینا کسته تو آرتیست های خور کسته اینا چطور میشه مطلب یک پی سی آرت از نه کسته در منی میلیونز بعض اوقات کسته موره. از خاطر چیز میشه، از خاطر که اونا منی آرتیست کسته اینوست کنه مطلب بازمور کسته ویلی وقتی که مطلب مو پرودکت زور کی میگیره یا مطلب آرت پیس زور کی میگیره بار که سودا نه هر دفعه قیمت ازو کسته بال موره. باز یک انسنتیو جور میشه که مردم کسته آرتیستا کسته بریزی بگره بگه یارم این آرتیست میتن پتانسیل باشه بیا بریزی کسته اینوست کنی. مطلب یک کلچر جور شده که تو دمنی فیوچر دبلی پتانسیل چای پتانسیل یک آدم باشه چای پتانسیل یک ارگانایزیشن باشه دیگه اینا کسته اینوست منی تو اینجا ریسک میگیری. ریسک دوب شده هم است لیکن ریسک ازیم است که چیز چانس ازیم است که او کسته کامیاب شده دیگه. اینی که مطلب تو تا وقت مطلب تو کسته نتنی که چیزا کنی منی فیوچر اینوست کنی تا وقت کسته مسئله خور کسته حل نمیتنی کسته. باز ما دوباره سوالی پروفسور ناظر کسته ریپیت کنم پس چی باید کرد تا وقت مو کسته نمیتنی از این باری مسائل خور کسته حل کنی تاکه مو دوباره فیوچر کسته اینوست کدو کسته شروع نکنی. تا وقت هر چی قصد شما بگن ما ایژوکیشن کسته گو ریزلت بدر نمونه تاکه شما کسته دوباره فیوچر کسته اینوست نکن. ما می گبر بار ریپیت از خاطر زیمونم که در نظر از ما این امپورتنت ای گب کسته بیشنه در دماغ ما بیشنه چرا که تا ایسی کلچر مو جور نشنه در اینج کسته ایزی است در زی ملک در امریکا از خاطر زیم شو که کلچر جور شده مردم مونه یه هایپ کسته مردم جور میشه هایپ بیلد میشه. بعض اوقات هایپ فیک هسته یعنی که مثال یک ما میخوایم یک مثال بدم بیزم که ویدیو کسته دور دراز شد معذرت میخوایم کسته یک مثال کسته یک ड्रामे چیزا کسته مادت مطلب یک سیریل کسته بله نتفلیکس کسته د سکوید گیم تاکه می مطلب می کمات دی کی پاپولر شد د بنیاد انځ کسته یک د کریپټو کسته بدر شد کی د سکوید والا کسته کریپټو بدر شد او خلاصه د باندې چند روز کسته پرایس از کسته از باندې 00 چند کسته د باندې چند $1000 کسته ویلیو شرفتت چرکی اسکیم بود بس اون مطلب اوورنایت یک بلوک مردم کسته پیسې خور کسته د باندې شلوس کړ. لیکن باوجود از اسکیم یک کسته باوجود ذکر از والا اسکیم مش ما درباره زی میخوام یک گلایده تاپیک که مطلب توش تور اسکیمار مونی بچاومش چیزا مشی ما میخوام د فیوچر درباره کسته گپ دیم. ما مقصد از ما اینجا بود که مطلب باوجود ذکر انتر اسکیم مشه پیسې مردم بعض قدوب میشه لیکن این مردم دیتر نمونه مردم را کسته چیزا نمونه راش روگ نمونه زی که اونا بله فیوچر کسته اینوست کنه. خب دوباره مایم کسته واپس دبله سوال کسته که از بله واپس بله تریک بای پس این سوال که پس چی باید کرد دیگه مردم دور از مو کسته اونا رو خور طرف ساینس و تکنولوژی کده
و ساينس اند تكنولوجي خاليني كي مثلا تو بورو دمني کسی یونیورسیتی برو بخوان یونیورسیتی برو به زود کسی اونجا ریسرچ کو پیپر پبلیش کو بس اگر گرد برت یک سپورتینگ چیزا نباشه بس اون میترهیم اون که دکتر عطا الرحمن ما اینا کسی هایر ایژوکیشن کمیشن کسی جور کد کسی از منیشب بلوک پی اچ دی پرودوس شد یک بلوک مردم چیزا شد لیکن میتریالایز نشد امروز پاکستان کسی توالی اقتصاد خوب نشده یگو نو کسی اینویشن کسی اون پیدا نشده یگو دیسرپتیو اینویشن مطلب از ماست که پیدا نشده یگو هیچ پیدا نشده که مطلب نجات بده توالی مسائل چی کسی مونجسته بس مردم گیار تو کو يعني شمو قبل زيرم زدين لكن تو خينا مو اني قسكلو بريزي هاير education انويستم كدي لكن ريزلت برو بدرناش تيابز مردماز مم تو كم موي قزمني education سالها كستمو انويست كدي ريزلت زو كستي چیز برو بدرناش خو باید دیرم تو کنه شمو آیا تو کلچر درین کی مطلب او ایژوکیشن که شمو بری ولات خرچنین بل مردم خو خرچنین یک کټه پرسنټیج چیزی بجټ خانه که شمو نش خرچنین آیا کستو میټرالایز مشه دمنی next step یا نمشه برای کس باید پرو سوسایتی کلچر چینج شونه برای کس مردم چیزا شونه که مو ترکیب مطلب تو برای مردم برای اولاد چر خرج نه برای ایژوکیشن شکسته سالها خرج نه مطلب مینیمم 16 years ایژوکیشن بسیار زیاد اکسپنسیو مردم دبلیش اینوستنس خاطر از که تو ولی فیوچر اینوستر نه تو میگه مطلب ما برای اولاد که برای بچای خو که ما کسته که 16 years of education یا 18 years of education یا هر چقدر که مطلب شما میگین که ما یو قصد دیره که ما مطلب فیسای زور برداشت نم کالایشی خوراکشی خونجگریایشی خو که اونا گو چیز جور شنه برای پوتنشل کسته اگر شما تر اینوست نکن تو باز جور نمیشه گو جای کسته نمیرسه باز میتر کسته overall education system میترسته overall science میترسته کسته خو واپس کسته باید پس چی باید کرد دیگه مردم د دور مو کسته اونا کسته رو خوره برای که مطلب اونا مسائل کنه انبار مسائل کنه ساينس ټیکنالوژي هم خاطر شورت انسر نداره مو ایتر اگر مو بگی یار مو یه گودن لیدر باید کسته یک دن انقلابی نعره ده بس مردم پس پشت زوش نه بزو کسته پوره مسائل حل کنه ای خیال در نظر از ما کسته بسیار یک ساده انگارانه والا خیال است بسیار ساده لوحانه والا خیال است که مطلب مو بگیار گودن سیاسی لیدر پیداش نه بز مو پس پشت زور ریلی کنی بزو کسته چیزه کنی یا مو گودن فلسفر کسته پیدا کنی بزو فلسفر کسته گوتر فارو یا گوتر فلسفه بریز مو پیدا کنه که مور کسته که مو یقین کدی بز سیچویشنز مو بدلش نه دنیای پرکتیس است دنیای پرکتیکال است د منیزی کسته هر کس کی وسایل چی زیاد بود هر کس کسته سر دیگه کده یک دو قدم کسته پیش بود از لحاظی تیک کسته زیادتر بود از لحاظ علم کسته یک دو قدم پیشتر بود او نه هی کسته جایش کسته سیکیور عمره خب ما من یک کامنتری دیگه منم یک در نظرش ما 5 سال بود کسته یک قد بچه پنجابی کسته که مثلا ما یک ریزه مکالمه داشتم و ما گفت شما خبر هستند که مثلا بازرگور کسته چرا این قض سالار کسته دمانی کویت تارگت کلینگ شد یک وجه شی دیگه ما گفتم مردم خاص خود خو یک بلوگ ریزنینگ داره مو ریزنینگ از خود زده پرسپکتیو از مو از اینجا مو تا مو از اینجا کسته از ایلیا ایتر تو غونی که ازره از خاطر زی تارگت کلینگ میشه چرا که ازره غریبه ازره اگر پیسه دار بود اگر ازرگو کسته اکنامیکلی کسته سترانگ مو بود حکومت پاکستان مطلب کسته اینچ کسته اور کسته چه زنم کرد تارگت نم کرد از خاطر ازو تارگت نم کرد چرا که بلی اقتصاد چه کسته چیزام شد مثال طور پر اونا کسته ششمامیار پیش از مو مثال آقا خانیار پیش از مو مثال است دیگه واقعی اگر مو سوچ کنی چرا که ازره پورش کسته محدود د کویته دمانی کویته کار شونه د کراچی چ کار نمشه سام کلان اقتصاد hub اقتصادی پاکستان دمانی کراچیه ادمنستریتیو hub شکسته دمانی اسلام آباد است کلچرل hub شکسته دمانی لاهور است دیگه ازره کسته نمیتونه سی ایریه پاکستان کسته دیسرپتد نمشه نه از تارگت کلینگ ازره نه سکیوریتیش دیسرپت میشه نه اکانومیش دیسرپت میشه نه کلچرش دیسرپت میشه خلاصه وقتی که اگر ازره قضیه آبادی مسئله نیه مطلب اگر مو اکنامیکلی ازرگو یک قض کلان پارتی اکانومی از نام بود پارتی کلچر از نام بود یک کلان ایسا پارتی سکیوریتی شون بود که اگر اینا ازره دیسرپت میشد پورا پاکستان دیسرپت میشد ای تارگت کلینگ کسته ایج وقت نمشد
پس اینجا کسته کمزوری از مو است. همین مسئله کسته در افغانستان است. همین مسئله کسته در زرجادم است. مطلب دو کلانترین ایریا از که مطلب بامیان و دیکندی زمان تر جاغوری است و بهسود است و دیگه ایریا که از رگو کسته است. هر جا که از رست فول دمنی شدید فول غربت. دیگه اونا کسته مطلب دمنه دزو لیول کسته که گفته UN کسته اونا دمنه فود ایمرجنسی والا کسته سیچویشن. وقتی که قوم فود ایمرجنسی داشته باشه دیگه دزو سیچویشن باشه دیگه برای دیگه کسته کاستیت نداره. نه زدو از نه سپریس کدو از نه هر چی شد پامال کدوش کسته. پس چی باید کرد؟ سوال ما پس کسته ما پس چی باید کرد؟ در نظر از ما کسته یمو سوال امی جواب رکی دیگه قوما کسته تلاش نه. دیگه قوما کسته چاہے کہ وہ غربت باشه چاہے کہ ناجوری باشه چاہے کہ سکیورٹی والا کسته مسئله باشه چاہے کہ مطلب عزت شي مقام شي گپ شي منی دیگه مردما باشه تمام شرکسته د منی ساينس تکنولوژی توغنه دیگه مردما کسته آیا این سولوشن برای ازرم فیت میشه در نظر از ما آن این مطلب یک ذاتی خیال از ما است دیگه قوما میتونه از ما که بهتر سولوشن داشته باشه بهتر چیز داشته ما خوشحال میشم که اونها کسته گوش کنم. خب بعض اوقات بعض قوما کسته طرف پاست توغمنه یک مطلب ما دور از خود خورم آیا پاست کسته بریز مو سولوشن است؟ خب از یالا سیچویشن کسته پاست هم تیر شده مطلب یک بهترین مثال کسته پلیتو است که مطلب کتاب ریپابلیک کسته لیکای کردم مطلب اونا ما یک ریزه بیکگراوندش میدم یک ریزه که ما دوباره پاست هم گفته باشم مثال داده باشم از خاطر کسته ایرنم اگر مطلب دو پلیتو کسته خاطر زید ریپابلیک لیکای نچر که کسته دمنه ایتنز میشست شما زیادی مردمان کسته خبره که مطلب دور کسته ایتنز قد اسپارتا علاوه کسته متر دیگه سیتی اوت ما کسته سیتی استیت بود مطلب هر شهر کسته خود یک استیت بود بس ایتنز یک استیت یونان اسپارتا دیگه اینا کسته دمنه رایولری داشتن بس دمنه ایتنز کسته دموکراسی بود بمزه خاطر کسته وقتی که قچیزه که جنگ نه قد اسپارتاک جنگ نه اسپارتاک کسته یک الایزی دیگه سیتی استیت سر قد خود خیلی جای کی نه قد ایتنز جنگ نه ایتنز کسته شکست میده دیگه مزه خاطر کسته یک مردمایی که دمنه ایتنز نشست مطلب الیتز نه کسته اونایی که تینکرز بود دمنه شیوزو کسته پلیتو هم کسته شامل است بس پلوتور کس ما افلاطون مگی من خلاصه من از افلاطون هم کسته شامل بود من از نه بس او کسته میتر که یالی پروفسور نظیر پرسان کرد پس چی باید کرد او هم کسته او زمان مردم گفت پس چی باید کرد دیگه اونا هم گفت د وجهش کسته زمو کسته دموکراسی یک ایسی مردم کسته تر سوچ بس زمو خاطر افلاطون کسته کتاب د ریپابلیک رکلیکاینه او کسته کریتیک دموکراسی است که مطلب اون میگه کسته برای زی کی چر کی منی دموکراسی کسته اکثر مردما ووت میده از ووت مردما کسته پالیسی جوړم شه از ووت مردما هستن اونگه اکثر مردما کسته منی دموکراسی چر کی گب اکثریت میچل میگه اکثر مردما کسته سوچ نمونه مطلب از لحاظی سوچ کدو کسته سست است امزو خاطر او کسته یک الټرنیټیو ماډل میده الټرنیټیو ماډل زو کسته د فلسفر کینگ اونگه مطلب استیت بعدو کسران کنه کیو کسته خالصتن خود دیووت کده برای سوچ کدو بزرگ کسته او فلسفری میتونه بزرگ خاطر مگه برای زی کسته مو کی اگر بخایی ایتنز دوباره د مقابل اسپارتا شکست نخره مو باید کو تر استیت جوړ کنی کی لیدرشپ بزرگ کسته د پیشی چیزا باشه د پیشی فلسفر کینگ باشه امی کانسپت کسته د دوری از مو کسته شیام کسته اډاپټ کده ان المستان کسته ورمو چیز موږ ورمونګ ولایت فقیه کسته امی کانسپت کسته از عراق شروع شده امام خمینی کسته ور اډاپټ کړه بزرگ کسته مطلب کم ریلیجیس چیز د خلاصه کسته فلسفیر کسته بزرگ کسته چې موږ ولایت فقیه ولایه مطلب کینگ یعنی صاحب کنه مطلب لیدرشپ کسته فقیه یعنی مو فلسفر در دمنه سیکولر چیزا دمنه اسلامی ولا کسته فقیه فلسفر کینگ ولایت فقیه سیم کانسپت کسته اینا خو مو کسته مصدق آوردی کسته دموکراسی و دو سولوشن نشد کینگ را آوردی کینگ کسته سولوشن نشد کسته مو تایپایم شی بیا کسته مو یک آلترنیت یک سولوشن پس چی باید کرد جواب زو است فلسفر کینگ یا ولی فقیه کسته آیا جواب ده بوده یا نه بوده ورما دوبارهش کسته فیلال دونیزی ویدیو کسته تفسیر نمونم و زینال مو کسته مای کسته واپس دوباره مسئله آزرگی کسته
پس چی باید کرد؟ به نظر از ما که است جواب ازی است ساینس تکنولوژی که است منیزی که است یک آدم نیه، منیزی که است هر فرد که است میتونه چیزش اونایی که قابلی خندو دارن، خاص طور پر صحیح اونایی که ندارن منی اولاتاخ اینوست کنه، باز اونایی که است مطلب که از این چیزای اونا که است دبلی فیوچر اینوست کنه، اونایی که پتانسیل داره میتونه که مگه مو پروداکت بدار منی مو یک انتر ایده دارین، ایده که ما میخوایم منی چیزا بدلی کنی که مطلب زندگی خود از شخصا بدلی میشه، زندگی آدمایی که گرد بر چسته اونام کس زندگی از نار بدلی میتونه. وقتی که گو کس دیسرپتیو ایده داره، گو دیسرپتیو چیزا داره دیگه کس منیزو کس اینوست کدو کس میخوای ریسک گرفتو کس میخوای. در نظر از ما تا مو سی کلچر مو جور نمشنه زندگی ای مردم از مو کس نخواد، در نظر از ما کس بدلیش نه ام ترخواد آوارگی و چیزا من باشه. خب ویدیو کافی دراز شد، ما از خاطر درازی ویدیو کس معذرت میخوایم دیگه. اگر شما گو خیال دارین در که قبل ما دیسگری مونین در نظر شما صحیح نیه، ضرور ایده خود از ما برسن، خلق برسن، در صورت ویدیو میرسنین، در صورت کامنت میرسنین از ما برسن. ما کوشش کنم که ضرور یا اگر سوال دارین ما میخوایم اردو سیت جواب شی بدم یا ما کسته بز ریسپاند بدم کسته یک دایلاگ کسته د قول باشه احترامانه کسته د قول کسته تمام چیزا کسته. خب ما کسته ویدیو رو بند منم یک جهان تشکر شاوشم.